توی نقشه‌های اجرای ما ممکنه در بعضی از بخش‌های سقف گفته باشه که ما باید از تیرچی مضاعف استفاده کنیم. توی یکی از بندهای نشریه 543 که قبلا بهتون نشون دادم، یعنی بند 231، در بخش 6 گفته بود حداکثر دهانه مورد پوچ سقف در جهت طول تیرچه پیش ساخته خرپایی با تیرچه‌های منفرد نباید از 8 متر بیشتر باشد و در جهت اطمینان توصیه می‌گرد تا دهانه مورد پوچ بیشتر از 7 متر نباشد. در صورت وجود سربارهای زیاد و یا دهانه‌های بیش از 7 متر باید تیرچه‌های مضاعف استفاده کنیم. یعنی گاهی پیش میاد محاسب به جایی میرسه که به دلیل محدودیت‌های سطح مقطع آرماتورهای کشیشی پایین تیرچه و یا اینکه توی سقف‌هایی که بار سقف زیاده تنش برشی زیادی ایجاد میشه، برای که بتونه این بارها رو و این نیروها رو کنترل کنه مجبور از تیرچه مضاعف استفاده کنه. یعنی بیاد به شما توی نقشه دو تا تیرچه کنار هم دیگه بده. همونطوری که توی این عکس می‌بینید دو تا تیرچه میان کنار هم، جفت هم اجرا میشن، دقیقاً عین همه. هیچ تفاوتی توی نحوه اجرای مضاعف با منفرد وجود نداره. فقط شما موقعی که میخواید تعداد تیرهاتون رو سفارش بدین از قبل نقشه‌تون رو چک کنید. ببینید آیا اون بخش سقفتون تیرچه منفرده یا تیرچه مضاعفه و با توجه به اون نقشه تعداد تیرهاتون رو سفارش بدین. وقتی هم اجراش تموم شد از پایین که نگاه کنید دقیقاً دو تا تیرچه کنار هم دیگه اجرا شدن. برای اجرای تیرچه‌ها توی سقف‌های توره یا تو همون کنسول‌ها توی نشریه 543 بند 363 دو حالت رو ما نشون میده. میگه به طوری که در شکل ملاحظه می‌شود سقف تیرچه و بلوک توره‌ای را می‌توان به دو صورت اجرا کرد. در حالت اول تنها تیرهای اصلی بتونی یا فلزی به صورت توره است و دو انتهای تیرچه بر این تیرهای توره‌ای قرار دارند. تو حالت الف تیرچه‌ها رو اینجوری می‌گذارند که دو سر تیرچه میاد روی این دو تا تیرهای توره‌ای دو طرف. در این صورت تیرچه با تیرچه سقف‌های معمولی فرق ندارد و مسائل محاسبه و اجرای آن وجه تمایزی نخواهد داشت. یعنی توی این حالت اول هیچ فرقی نمیکنه محاسبش برای اون کسی که داره این ساختمون رو محاسبه میکنه. پس بهترین حالت برای محاسبه همین حالت اولیه. در حالت دوم تیرچه‌ها معمولا به صورت یک سر است و آن قسمت که در خارج تکیه‌گاه واقع است به شکل توره عمل میکنن. یعنی توی حالت دوم تیرچه‌ها رو یک سرش میان روی تیره میذارن و سر دیگرش به صورت آزادی به صورت توره هست. منتها توی این بخش بهمون میگه که ما باید بیایم اینجا یک کلافی هم اجرا کنیم که این سر تیرچه توی این کلافه قرار بگیره و یک سری محاسبات پیچیده‌تری داره که اینجا توضیح داده. برای محاسبه این حالت دوم یک مقدار محاسبهش سخت‌تره ولی حالت اول آسان‌تره. با این حال برای اون کسی هم که میخواد اجرا کنه باز حالت اول یعنی الف خیلی راحت‌تره. یعنی آرماتور بندها و قالب بندها توی اجرا ترجیح میدن این حالت الف باشه توی نقشه و اینطوری تیرچه‌ها رو اجرا کنن تا این حالت دوم، چون اجرای کلاف در لبه ساختمون براشون سخت‌تره و گذاشتن تیرچه‌ها مطابق شکل الف براشون خیلی راحت‌تره. منتها اگه شما به عنوان ناظر هستین، اگه تو نقشه‌تون حالت ب داده بود توجه کنید که آرماتور بندها یا قالب بندها حالت ب رو به حالت الف تغییر ندن و تیرچه‌ها رو اینجوری اجرا نکنن. و در صورتی که بخواید حتما اینجوری اجرا کنید و توی نقشه‌تون مثل حالت ب داده حتما با محاسب صحبت کنید که حالت الف رو بده یا محاسبش رو تغییر بده. در ادامه حالت دوم هم میگه که موقعی که تیرچه‌ها رو به صورت یک سر توره اجرا میکنید این قسمت که لبه از کلاف اجرا میشه و گاهی حتی نیاز در این قسمت ها یعنی این لبه که روی تیر قرار گرفته بلوک‌های پلی استایرن هم اجرا نشن و کامل بتون ریزی داشته باشیم، چون اینجا ما لنگر منفی داریم در این حالت. به طور کلی منظورم اینه که حالت ب هم محاسباتش هم اجرای سخت داره و حالت الف خیلی راحت تره. پس توی نقشم اگه دیدین حالت ب برای شما داده سعی کن از محاسب نقشتون بخواید که تغییرش بده به حالت الف، چون اجرای حالت الف خیلی در عمل راحت تره. حالا بریم توی نقشه خودمون به طور مثال ببینیم کدوم حالت رو بهمون داده و نحوه اجراش به چه شکلی است. توی نقشه ما اینجا کنسول داریم و توی کنسول تیرچه ها رو به این صورت قرار داده، یعنی مطابق همون آینامه شکل الف رو رعایت کرده و شکل الف خیلی راحت تره. پس ما همین روش هم در اجرا انجام میدیم و نکته ای رو که باید دقت کنیم اینجا در این دهنه کنسول تیرچه تک داده و تو این دهنه تیرچه مضاعفمون داده. پس با توجه به این نقشه و همین روش ما میایم تیرچه ها رو توی کنسول قرار میدیم. الان توی پروژه شما میبینید که تیرچه های توی قسمت کنسول شبیه حالت الف داده، یعنی تیرچه به صورت اجرا شده که دو سر تیرچه روی تیرهای کنسول و تیرهای توره قرار گرفته.
گاهی وقتا هم علاوه بر اینکه تیرچه ها به این صورت اجرا میشن، باز محاسب توی نقشه اینجا یک تیری رو بهمون میده که در عمل بعضی از آرماتور بندها یا قالب بندها میان اون تیر رو حذف میکنن و به جای اون تیر دو تا تیرچه به صورت مضاعف کنار هم دیگه قرار میدن. البته این موضوع رو حتما با محاسب در میون بذارید و ازشون سوال کنید ببینید آیا امکانش هست اگه تیر بهتون داده بود در این لبه اون تیر رو حذف کنه و از تیرچه مضاعف استفاده کنن. این روش راحت‌ترین روش اجرای تیرچه در کنسول هست. موقعی که تیرچه ها رو گذاشتیم و میخوایم شمع‌بندی زیرش رو انجام بدیم یا در واقع همون جکای قالب بندی زیر سقف تیرچه‌مون رو بگذاریم، فاصله این جک ها از همدیگه خیلی مهمه و توی اجرا باید فاصلهشون از 1 متر و 20 دیگه بیشتر نباشه. استناد ما به این عدد هم از بند شماره 343 نشریه 543 میاد که تو اون بند به اون میگه معمولا فاصله 4 تراشو از همدیگر در مورد تیرچه‌های خرپایی حدود 1 متر و 20 سانته. پس این موضوع رو حتما رعایت کنید. در غیر این صورت اگه فاصله جکاتون بیشتر از 1 متر و 20 باشه امکان داره بار سقفتون نتونه تحمل کنه و سقف شما موقع بتون‌ریزی ریزش کنه.